اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حمیم. ها میم. تنزیل الكتاب من الله العزیز العلیم. نازل شدن این کتاب از سوی خداوند پیروزمند داناست. غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا اله الا هو الیه المصیر. آمرزنده گناه و پذیرنده توبه، سخت عقوبت، صاحب نعمت است. هیچ معبودی به حق جز او نیست، بازگشت به سوی اوست. ما یجادل فی آیات الله الا الذین کفروا فلا یغررک تقلبهم فی البلاد. در آیات خدا جز کسانی که کافر شدند جدال نمی کنند، پس رفت و آمد آنان در شهرها تو را نفریبد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. پیش از آنها قوم نوح و گروه های دیگر پس از آنان بودند، پیامبرانشان را تکذیب کردند و هر امتی آهنگ آن کرد که پیامبرش را دستگیر کند و به باطل جدال کردند تا با آن حق را از میان بردارند. پس من آنها را فرو گرفتم، پس بنگر عقوبت من چگونه بود. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. و این گونه فرمان پروردگارت بر کسانی که کافر شدند محقق شد که آنها اهل آتشند. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحیم. کسانی که عرش را حمل می کنند و آنان که بر گرد آن هستند به ستایش پروردگارشان تسبیح می گویند و به او ایمان دارند و برای کسانی که ایمان آورده اند استغفار می کنند. می گویند پروردگارا، رحمت و علم تو همه چیز را فرا گرفته است، پس برای کسانی که توبه کرده اند و راه تو را پیروی کرده اند بیامرز و آنان را از عذاب دوزخ نگهدار. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. پروردگارا، و آنها را به باغ‌های جاویدان بهشت که به آنها وعده داده ای وارد کن و همچنین هر که صالح باشد از پدرانشان و همسرانشان و فرزندانشان به همان بهشت وارد کن، همانا تویی که پیروزمند و حکیمی. وقهم السیئات ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظیم.
و آنها را از بدیها نگاه دار و هر کس را که در آن روز از کیفر بدیها نگاه داری مسلماً به او رحم کرده ای و این همان کامیابی بزرگ است. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. بیگمان کسانی را که کافر شدند روز قیامت ندا میزنند که حقاً که خشم و دشمنی خداوند نسبت به شما از خشم و دشمنی خودتان نسبت به خودتان بیشتر است. آنگاه که به سوی ایمان دعوت می شدید پس شما انکار می کردید. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. گویند پروردگارا ما را دوباره میراندی و دوباره زنده کردی، پس اکنون به گناهان خود اعتراف کردیم، آیا راهی برای خروج از جهنم وجود دارد؟ ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلی الكبیر. به آنها گفته می شود این عذاب بدان سبب است که چون خدا به تنهایی خوانده می شد انکار می کردید و اگر به او شرک آورده می شد ایمان می آوردید، پس اینک داوری از آن خداوند بلند مرتبه است. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. او کسی است که آیات خود را به شما نشان می‌دهد و از آسمان برای شما روزی می‌فرستد. تنها کسی پند می‌گیرد که به سوی خدا رجوع می‌کند. فادعوا الله مخلصین له الدین ولو کره الكافرون. پس خدا را در حالی که دین خود را برای او خالص گردانیدید بخوانید و اگرچه کافران خوش نداشته باشند. رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امره على من یشاء من عباده لینذر یوم التلاق. او بالا برنده درجات صاحب عرش که روح را به فرمان خیش بر هر کس از بندگانش که بخواهد میفرستد تا او مردم را از روز ملاقات بترساند. یوم هم بارزون لا یخفى علی الله منهم شیء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. روزی که همه آنان آشکار شوند چیزی از آنها بر خدا پوشیده نخواهد ماند. خداوند می‌فرماید امروز فرمان روایی از آن کیست؟ آنگاه خود می‌فرماید از آن خداوند یگانه قهار است. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سریع الحساب. امروز هر کس به حسب آنچه کرده است پاداش داده می شود. امروز هیچ ستمی نیست، بیگمان خداوند زود شمار است. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. و آنها را از روز نزدیک بترسان،
آنگاه که دلها لبریز از غم به حنجره ها رسد، برای ستمکاران نه دوستی وجود دارد و نه شفیعی که شفاعتش پذیرفته شود. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. خدا خیانت چشمها و آنچه را که سینه ها پنهان می‌دارند می‌داند. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. و خداوند به حق داوری می‌کند و کسانی را که به جای او می‌خوانند به هیچ چیز داوری نمی‌کنند. بیگمان خداوند همان شنوای بیناست. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. آیا آنها در زمین سیر نکرده اند؟ پس بنگرند که سرانجام کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بود؟ آنها در توانایی و پدید آوردن آثار در زمین از اینها برتر و سخت‌تر بودند. پس خداوند آنها را به سبب گناهانشان فرو گرفت و برای آنها از عذاب خدا هیچ پناه دهنده ای نبود. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. این بدان سبب بود که پیامبرانشان با دلایل روشن به سوی آنها می آمدند، پس آنها کفر می ورزیدند. بنابراین خداوند آنها را فرو گرفت، بیگمان او نیرومند و سخت کیفر است. ولقد ارسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. به راستی ما موسی را با آیات خود و حجتی آشکار فرستادیم إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. به سوی فرعون و هامان و قارون، پس آنها گفتند او جادوگری دروغگوست. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. پس چون حق را از جانب ما برای آنها آورد گفتند پسران کسانی را که با او ایمان آورده اند بکشید و زنانشان را برای خدمتکاری زنده بگذارید و نیرنگ کافران جز در گمراهی نیست. وقال فرعون ذروني اقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. و فرعون گفت بگذارید موسی را بکشم و او پروردگارش را برای نجات بخواند. بیگمان من میترسم که دین شما را دگرگون کند یا در این سرزمین فساد انگیزد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. و موسی گفت من از شر هر متکبری که به روز حساب ایمان نمی آورد به پروردگارم و پروردگار شما پناه میبرم.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ. و مرد مؤمنی از آل فرعون که ایمانش را پنهان می داشت گفت آیا مردی را می کشید برای آنکه می گوید پروردگار من الله است و همانا دلایل روشنی از سوی پروردگارتان برای شما آورده است و اگر او دروغگو باشد گناه دروغش بر گردن اوست و اگر راستگو باشد پاره‌ای از آنچه به شما وعده می‌دهد به شما خواهد رسید. بیگمان خداوند کسی را که اسرافکار و دروغگوست هدایت نمی‌کند. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. ای قوم من، امروز فرمان روایی از آن شماست. در این سرزمین پیروزید، پس چه کسی ما را از عذاب خدا یاری می دهد اگر عذاب بیاید؟ فرعون گفت من شما را جز به راهی که مصلحت می بینم سفارش نمی کنم و شما را جز به راه صحیح و رشد هدایت نمی کنم. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. و کسی که ایمان آورده بود گفت ای قوم من، به راستی من بر شما از روزی همانند روز گروه های پیشین می ترسم. مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. مانند حال و شیوه قوم نوح و عاد و ثمود و کسانی که بعد از آنها بودند و خداوند برای بندگانش خواستار ستم نیست. وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ. و ای قوم من، بیگمان من بر شما از روزی که مردم یکدیگر را صدا میزنند میترسم. يَوْمَ تُوَلُّونَ مُدْبِرِينَ مَا لَكُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ عَاصِمٍ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. همان روزی که پشت کنان روی میگردانید و برای شما هیچ نگهدارنده ای از عذاب خدا نیست و هر کس را خداوند گمراه کند پس هدایت کننده ای برای او نیست. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِّمَّا جَاءَكُمْ بِهِ حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ مُرْتَابٌ. و به راستی پیش از این یوسف با دلایل روشن به نزد شما آمده بود، پس شما از آنچه او برای شما آورده بود پیوسته در شک بودید تا زمانی که او مرد گفتید هرگز خداوند بعد از او پیامبری را مبعوث نخواهد کرد.
این گونه خداوند کسی را که اسرافکار شکاک است گمراه می سازد. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. همان کسانی که بی آنکه حجتی برایشان آمده باشد در آیات خدا مجادله می کنند. این عمل نزد خدا و نزد کسانی که ایمان آورده اند سخت ناپسند و موجب خشم است. این گونه خداوند بر دل هر متکبر سرکشی مهر می نهد. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. و فرعون گفت ای هامان برای من کوشک بلندی بساز باشد که به آن درها و راهها دست یابم. أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. راهها و درهای آسمانها تا به معبود موسی بنگرم و از او آگاه شوم و هرچند من او را دروغگو میپندارم. و این گونه برای فرعون زشتی کردارش در نظرش آراسته شد و از راه حق باز داشته شد و حیله و نیرنگ فرعون جز در تباهی نبود. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون اهدكم سبيل الرشاد. و کسی که ایمان آورده بود گفت ای قوم از من پیروی کنید تا شما را به راه درست و صواب هدایت کنم. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. ای قوم این زندگی دنیا تنها متاع زود گذر است و همانا آخرت سرای همیشگی است. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. هر کس کار بدی مرتکب شود پس جز به همانند آن کیفر نیابد و هر کس از مرد یا زن در حالی که مؤمن است کار شایسته ای انجام دهد پس آنها وارد بهشت می شوند و در آن روزی بیشمار به آنها داده خواهد شد. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. و ای قوم چیست مرا که من شما را به سوی نجات میخوانم و شما مرا به سوی آتش میخوانید. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. مرا دعوت می کنید که به الله کافر شوم و چیزی را که به آن علم ندارم شریک او قرار دهم و من شما را به سوی خداوند پیروزمند آمرزگار دعوت می کنم. لا جرم أن
ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. قطعا آنچه مرا به سوی آن دعوت می دهید نه حق دعوت در دنیا دارد و نه در آخرت و همانا بازگشت ما به سوی خداست و بیگمان اسراف کارانند که اهل آتشند. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. پس به زودی آنچه را به شما میگویم به یاد خواهید آورد. من کار خودم را به خدا واگذار می کنم. بیگمان خداوند نسبت به بندگان بیناست. فوقاه الله سیئات ما مکروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. پس خداوند او را از آسیب آنچه که برایش مکر کرده بودند حفظ کرد و بدترین عذاب آل فرعون را در میان گرفت. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. آن عذاب آتش دوزخ است که هر صبح و شام بر آن عرضه می شوند و روزی که قیامت برپا می شود گفته می شود آل فرعون را در سخت ترین عذاب وارد کنید. و اذ یتحاجون فی النار فیقول الضعفاء للذین استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. و چون در آتش جهنم با همدیگر مجادله می کنند پس ناتوانان به کسانی که تکبر ورزیدند می گویند بیشک ما در دنیا پیرو شما بودیم، پس آیا شما امروز می توانید بخشی از آتش را که نصیب ما شده از ما دور کنید؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. کسانی که تکبر ورزیدند گویند بیگمان ما همگی در آن آتش هستیم، همانا خداوند در میان بندگان داوری کرده است. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. و کسانی که در آتشند به نگهبانان جهنم میگویند از پروردگارتان بخواهید تا یک روز عذاب را از ما بکاهد. قالوا اولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. آنها میگویند آیا پیامبران شما با دلایل روشن نزد شما نیامدند؟ گویند آری. نگهبانان گویند پس خودتان دعا کنید و دعای کافران جز در تباهی نیست. إن
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. یقینا ما پیامبران خود و کسانی را که ایمان آورده اند در زندگی دنیا و روزی که گواهان برای گواهی برخیزند یاری می‌کنیم. یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. روزی که عذرخواهی ستمکاران سودی ندهد و لعنت خدا برای آنان است و نیز سرای بد برای آنهاست. ولقد آتینا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. و به راستی ما به موسی هدایت عطا کردیم و بنی اسرائیل را وارثان کتاب قرار دادیم. هدى و ذکری لأولی الالباب. کتابی که برای خردمندان هدایت و پند است. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. پس ای پیامبر صبر کن، بیگمان وعده خداوند حق است و برای گناهت آمرزش بخواه و هر صبح و شام به ستایش پروردگارت تسبیح گوی. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. همانا کسانی که در آیات خدا بدون هیچ حجت و دلیلی که برای آنها آمده باشد مجادله می کنند، در سینه هایشان جز تکبر نیست که خود به آن نخواهند رسید. پس به خدا پناه ببر، بیگمان اوست که شنوای بیناست. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. مسلماً آفرینش آسمان ها و زمین بزرگتر از آفرینش مردم است، ولیکن بیشتر مردم نمیدانند. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. و هرگز نابینا و بینا یکسان نیستند و همچنین کسانی که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند با افراد بدکار یکسان نباشند. چه اندک پند میپذیرید. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. یقینا قیامت آمدنی است، شکی در آن نیست، ولیکن بیشتر مردم ایمان نمی آورند. وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. و پروردگار شما فرمود مرا بخوانید تا دعای شما را اجابت کنم. همانا کسانی که از عبادت من سرکشی می کنند به زودی با خاری به جهنم وارد می شوند. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. خداوند کسی است که شب را برای شما قرار داد تا در آن آرام گیرید و روز را روشن قرار داد. بیگمان خداوند بر مردم فضل و کرم دارد ولیکن بیشتر مردم سپاس نمیگذارند. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. این است خداوند پروردگار شما که آفریننده همه چیز است، هیچ معبودی به حق جز او نیست، پس چگونه از حق منحرف می شوید؟ كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. این گونه کسانی که آیات خدا را انکار می کردند از حق منحرف می شوند. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. خداوند کسی است که زمین را برای شما قرارگاه و آسمان را همچون سقفی قرار داد و شما را صورت بخشید، پس صورتتان را نیکو گرداند و از چیزهای پاکیزه به شما روزی داد. این است خداوند پروردگار شما، پس پربرکت و بزرگوار است خداوندی که پروردگار جهانیان است. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. او زنده است، هیچ معبودی به حق جز او نیست، پس در حالی که دین خود را خالص گردانیده او را بخوانید. حمد و ستایش مخصوص خداوند پروردگار جهانیان است. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. ای پیامبر بگو همانا من نهی شده ام از اینکه کسانی را پرستش کنم که شما به جای خدا می‌خوانید، چون نشانه‌های روشن از جانب پروردگارم برای من آمده است و مأمور شده ام که برای پروردگار جهانیان تسلیم باشم. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. او کسی است که شما را از خاک آفرید، سپس از نطفه، سپس از خون بسته، سپس شما را به صورت کودکی از شکم مادر بیرون می آورد، سپس بزرگ می شوید تا به کمال نیرو و قوت خود می رسید، سپس زندگی می کنید تا بعد از آن پیر می شوید و از میان شما کسی است که پیش از این مرحله می میرد و به بعضی از شما مهلت می دهد تا به اجل معین برسید و شاید بیندیشید. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما
فیقول له کن فیکون. او کسی است که زنده می کند و می میراند، پس هنگامی که چیزی را بخواهد تنها به او می گوید موجود شو، پس بیدرنگ موجود می شود. الم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. آیا ندیدی کسانی را که در آیات خدا مجادله می کنند چگونه از راه حق منحرف می شوند؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. کسانی که کتاب آسمانی و آنچه پیامبرانمان را بدان فرستاده ایم تکذیب کردند، پس به زودی خواهند دانست. اذ الاغلال فی اعناقهم والسلاسل یسحبون. آنگاه که قلها و زنجیرها در گردنشان خواهد بود و کشیده می شوند. فی الحمیم ثم فی النار یسجرون. در آب جوش سپس در آتش جهنم افروخته می شوند. ثم قیل لهم این ما کنتم تشركون. آنگاه به آنها گفته می شود کجایند آنچه را شریک قرار می دادید من دون الله. قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. به جای خدا گویند از نظر ما ناپدید شدند، بلکه ما هرگز پیش از این چیزی را نمی خواندیم. این گونه خداوند کافران را گمراه می کند. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. این بدان سبب است که به ناحق در زمین شادمان می شدید و به آن که می نازیدید. ادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها فبئس مثوى المتکبرین. از درهای جهنم وارد شوید، جاودانه در آن بمانید، پس جایگاه متکبران چه بد است. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. پس ای پیامبر صبر کن، بیگمان وعده خدا حق است. پس اگر قسمتی از چیزهایی را که به آنها وعده داده ایم به تو نشان دهیم یا تو را بمیرانیم، پس در هر صورت به سوی ما بازگردانده می شوند و آنجا کیفر می شوند. ولقد ارسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. و به راستی پیش از تو پیامبرانی فرستادیم، داستان بعضی از آنها را برای تو بازگو کردیم و داستان بعضی را برای تو بازگو نکرده ایم و هیچ پیامبر را نرسد که معجزه‌ای جز به فرمان خدا بیاورد. پس چون فرمان خدا در رسد به حق داوری شود و آنجا بیهوده گویان زیان خواهند کرد.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. خداوند کسی است که 4 پایان را برای شما آفرید تا بر بعضی از آنها سوار شوید و از بعضی بخورید. ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. و برای شما در آنها منافعی است و تا با سوار شدن بر آنها به مقصدی که در دل دارید برسید و بر آنها و نیز بر کشتیها سوار می شوید. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ. و خداوند آیاتش را به شما نشان می دهد، پس کدام یک از آیات خدا را انکار می کنید؟ أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. آیا در روی زمین سیر نکردند پس ببینند سرانجام کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بود؟ آنها از لحاظ تعداد افراد از اینها بیشتر بودند و در توانایی و پدید آوردن آثار در زمین از اینها برتر و سخت‌تر بودند. پس آنچه به دست می آوردند نتوانست آنها را بی نیاز کند و عذابشان را دور نماید. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. پس چون پیامبرانشان با دلایل روشن به سوی آنها آمدند، به دانشی که نزد خود داشتند خوشحال شدند و آنچه را که مسخره اش می گرفتند آنها را فرا گرفت. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. پس چون عذاب ما را دیدند گفتند تنها به الله ایمان آوردیم و به معبودهایی که شریک او قرار داده بودیم کافر شدیم. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. پس هنگامی که عذاب ما را دیدند ایمانشان برای آنها سودی نبخشید. سنت خداست که در میان بندگانش گذشته است و آنجا کافران زیانکار شدند.